زمانی که رابطمون جدی میشه و با شریک عاطفیمون زیر یه سقف میریم، بعضی از رفتاراش رو اعصابمونه. یه سری از خصوصیاتش خیلی ما رو اذیت میکنه. چیکار باید بکنیم؟ انتقاد که نکنیم، تذکر ندیم، ایراد نگیریم، هی تکرار نکنیم. پس چیکار بکنیم؟ آیا واقعاً رفتارهایی که رو اعصاب ما هست رو فقط باید تحمل بکنیم و چاره‌ای به غیر از پذیرش نداریم؟ نه، راههایی وجود داره که من توی این ویدیو میخوام بگم. پس اگه شما هم یک یا چند تا از رفتارهای همسر، شریک عاطفی یا پارتنرتون اذیتتون میکنه، این ویدیو رو حتما ببینید. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما میخوایم توی این ویدیو با هم بررسی کنیم و ببینیم که آیا میشه رفتارهای شریک عاطفیمون رو که دوست نداریم تغییر بدیم؟ بله، ممکنه. بعضی از رفتارهای همسرمون که به نظر ما اذیت کننده میاد رو ما میتونیم تغییر بدیم. چند تا شرط داره. یکی از مهمتریناش اینه که در فضای صمیمیت و گفتگویی اتفاق میافته. قرار نیست با انتقاد کردن و تکرار کردن و به اصطلاح ایراد گرفتن از همدیگه ما بتونیم تغییری رو چشمگیر در همسرمون یا شریک عاطفیمون ببینیم. دو تا شرط اصلی که داره، یکیش اینه که انتقاد نکنیم و یکیش اینه که در فضای دوستانه و صمیمی به همسرمون انتقال بدیم. من میخوام چند کار دیگه‌ای که نیاز هست انجام بدیم تا همسرمون رفتاری رو تغییر بده رو در ادامه ویدیو بگم و در انتهای ویدیو بگم کدوم یکی از رفتارها رو ما نمیتونیم تغییر بدیم یا تغییرشون خیلی خیلی سخت میشه. پس گام اول شد انتقاد نکردن، یعنی ایراد نگرفتن، چون معمولاً به شخصیت فرد ما لیبل میزنیم، نه احساسمون رو به اون رفتار که داره ما رو اذیت میکنه. پس نیاز هست که به درستی حرفمون رو انتقال بدیم و احساسمون رو در اون گفتگو منتقل بکنیم. پس جمله هایی مثل این که من دیده نمیشم، من نامرئیم، وقت کافی نمیذاری، اینا کاملا منظور ما رو انتقال نمیده. بهتره که توی فضای دوستانه کاملا خواستمون رو بگیم. یا مثلا یه وقتایی پیش اومده مراجعینم میگن که همسرم درست لباس نمیپوشه، من زیاد بهش گفتم تو بلد نیستی لباس بپوشی. خب این کاملا صحبت ما مشخص و واضح نیست. بهتره که توی فضای دوستانه و محترمانه حرفمون و خواستمون رو به همسرمون بگیم. یا تو درست غذا نمیخوری. خب یعنی چی؟ درست از نظر شما چی است؟ ایراد غذا خوردن من الان دقیقاً چیه؟ کدوم رفتارم شما رو اذیت میکنه؟ پس نیاز هستش که توی فضای کاملا مشخص و واضح و محترمانه و دوستانه گفتگو بکنیم. قدم بعدی اینه که صبور باشیم. تغییر کردن آسون نیست، نیاز به تایم و فرصت داره. برای خودمون هم پیش اومده، برای خودمون یک تغییر رو در نظر گرفتیم، مطمئنم برای شما هم پیش اومده. بعد دیدید که به مرور زمان چند قدم جلو میرید توی اون تغییر و گاهی عین قبل رفتار میکنید، یعنی اون عادتی که داشتید، اون باوری که داشتید میاد و به اصطلاح کار دست شما میده و شبیه قبل رفتار میکنید. پس لطفاً برای تغییراتی که واسه همدیگه میذاریم توی رابطه عاطفی فرصت بدیم به همسرمون یا پارتنر عاطفیمون. خیلی وقتا باز من از مراجعین میشنوم میگن که من گفتم، من سالهای اول شاید 10 بار گفتم. خب کافی نیست. واقعا نیاز هستش که توی فضای دوستانه بارها ما بگیم، به عنوان یادآوری خیلی مهربون، خیلی نرم و لطیف، نه زبان تند و لحن انتقادی. گام بعدی اینه که تشویق و تشکر کنیم. خب توی فضای دوستانه با هم صحبت کردیم، یه قرارهای جدیدی رو برای تغییرات برای همدیگه در نظر گرفتیم. حالا وقتی میبینیم که همسرمون داره تلاش‌های کوچیکی میکنه، حواسش هست، یا اینکه ما وقتی بهش یادآوری میکنیم براش مهمه و تغییر رو انجام میده، حتما بهش یه کامنت مثبتی بریم یا ازش تشکر بکنیم که مرسی با اینکه من گفتم بهت شما اون کار رو انجام دادی، یا حتی بدون اینکه من بهت بگم حواست به اون تغییره بود، در هفته یا در ماه گذشته شما یک بار اون کار رو یا بیشتر اون کار رو انجام دادی. خیلی نیاز هستش و معمولا ما به جای این تشویق اون نیمه خالی لیوان رو میبینیم، یعنی اون قسمت هایی که انجام نشده. مثلا اگه قانونی رو گذاشتیم هفته یک بار وقت بذاریم با هم صحبت بکنیم، احساساتمون رو به هم دیگه بگیم، برای 10 دقیقه یک گفتگوی 2 نفره با همسرمون داشته باشیم،
اگر یک هفته انجام نشه ما اون رو میبینیم و به همسرمون میگیم دیدی وقت نذاشتی، دیدی برای من ارزش قائل نبودی، دیدی رابطمون رو دوست نداری. در صورتی که همسری که داره تغییر میکنه و متوجه شده که باید برای همسرش وقت بذاره و به نفع رابطه عاطفیش، بچه‌هاش و خونش هست، کافیه که حتی در ماه یک بار برای این رابطه وقت بذاره، چون داره تغییر ایجاد میکنه. اگر ما کامنت مثبت بدیم و تغییرات خوبی در ادامه بیفته، حتما اون هم ادامه میده. و کار دیگه ای که خیلی کمک میکنه به تغییر در شریک عاطفیمون اینه که خودمون الگو باشیم. اگر دارم میگم همسرم اصلا تمیز نیست، نظافت رعایت نمیکنه، خودم چقدر انجام میدم؟ اگر میگم مطالعه نمیکنه همسرم، اگر میگم مدام سرش تو گوشیه، مدام تو سوشال مدیاست، خودم چقدر رعایت میکنم؟ خیلی وقتا باز از مراجعینم میپرسم که خب همسرت مثلا شبها 3 ساعت تو گوشیه، شما چی؟ یا خب دیگه منم بی تفاوت شدم دیگه، منم 1 ساعت 2 ساعت تو گوشی هستم. اگر خودمون الگوی خوبی باشیم، کم کم همسرمون هم تغییر میکنه و به سمت رفتارهای مثبتی که ما داریم انجام میدیم تمایل بیشتری خواهد داشت. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید، ممنون میشم که لایک بکنید. اگه این ویدیو لایک های بیشتری بگیره، به فارسی زبان های بیشتری نشون داده میشه. شاید برای اونها مفید باشه و به دردشون بخوره. متشکرم. و اما در ادامه با هم بررسی کنیم ببینیم که کدوم یکی از خصوصیات شریک عاطفیمون رو به سختی میشه تغییر داد و شاید باید اصلا پروندهشون رو تو ذهنمون ببندیم و غیر قابل تغییر هستن. اولین خصوصیاتیه که مرتبط میشه با ویژگی‌های شخصیتی هر فردی. ما نمیتونیم به راحتی شخصیت آدما رو تغییر بدیم. اگر داریم از یه آدم درونگرا صحبت میکنیم، نمیتونیم اون آدم رو تو همه جمع‌ها بیاریم و اون به اندازه ما که اجتماعی هستیم خوشحال باشه. اگه در مورد یه آدم محتاط و کسی که خیلی اهل ریسک نیست صحبت میکنیم، نمیشه به راحتی تغییرش داد. اگر از یه آدمی صحبت میکنیم که خیلی ابراز احساس رو بلد نیست یا انجام نمیده، به هر دلیلی ویژگی شخصیتیشه، یکم سخت میشه تغییر داد این خصوصیات رفتاری رو. حیطه دومی که به سختی تغییر میکنن آسیب‌های روحی روانی هستش. یعنی اگر فردی دلبستگی ایمنی که ما نیاز داریم زیر 3 یا 6-7 سالگی شکل بگیره، در اون شکل نگرفته، نمیتونه با همسرش خیلی صمیمی بشه، نزدیک بشه، ابراز احساس بکنه، نمیتونه خودش باشه، رو باشه. ناچار هستش که یک سری پنهانکاریایی رو داشته باشه، ناچار هست که اون حیطه امنی که برای خودش درست کرده رو درست کنه، تو اون دایره امن خودش به اصطلاح بمونه، مگر اینکه آگاه بشه، مگر اینکه مشاوره بگیره و خیلی نیاز به درمان داره. به راحتی نمیتونیم تغییر ایجاد کنیم. یا وقتی که صحبت از بیماری ها یا اختلال های روانشناختی میشه، کار سخت‌تر از چیزی که من و شما فکر میکنیم. یعنی اینکه یه آدم وسواسی رو به راحتی ما نمیتونیم در کنارش زندگی بکنیم و تغییر در اون ایجاد بکنیم. یا اگه صحبت از اختلال ها میشه، یا اختلال شخصیت ضد اجتماعی یا کسی که خودشیفتگی شدیدی داره، ما نمیتونیم اینها رو تغییر بدیم. اون نگاه بالا به پایین، نگاه برتری و عدم همدلی که یه خودشیفته داره واقعا اذیت کننده هست و من و شما نمیتونیم تغییر اساسی در این افراد ایجاد بکنیم. یه دسته دیگه از خصوصیات که به سختی تغییر میکنن زمانی هستش که ما صحبت از ارزش‌ها و باورها داریم. مثلا فکر کنید اعتقادهای مذهبی، مگر اینکه فرد خودش آگاهی جدیدی پیدا بکنه، اطلاعات جدیدی و تغییراتی درش ایجاد بشه، قرار نیستش که با خواستن ما در فرد مقابلمون تغییر اساسی، حتی تغییر کوچیکی شاید ما ببینیم. یا وقتی صحبت از باورها میشه، ارزش‌ها یا باورهایی که در اون خانواده وجود داشته. مثلا اگه خانواده‌ای نگاهشون به زن یک موجود پایین‌تر از مرد هستش، یه نگاه دومی هستش، نگاه اول با آقایون، اولویت با پسرها و مردهای اون خانواده هست، این یک باوره در یک خانواده یا در یک فرهنگ یا یک شهر. تغییر دادنش خیلی سخته، به آسونی اتفاق نمیافته. یا مرد یا زنی که نگاهش به سبک تربیت سختگیری و محدودیت بیش از حد هست، اینطوری
تربیت شده و باورش هم این هست. تغییر این باور کمی سخته. پس وقتی صحبت از ارزش‌ها و باورها می‌کنیم، مخصوصا اونایی که بنیادی هستن، یعنی از کودکی در ما شکل گرفتن و خیلی قبولشون داریم، به اصطلاح شاید خط قرمزای ما میشن، سخت تغییرشون در آدما. بهتره که دور اینا رو خط بکشیم، خیلی وارد این حیطه ها نشیم. نمیتونیم تغییر ایجاد بکنیم. و دسته آخری که من به ذهنم میرسه و تو این ویدیو میخوام بگم، علاقه و سلیقه همسرمون هستش. ما نمیتونیم به کسی که سینما رفتن یکی از علاقمندیاش هستش بگیم نرو چون من دوست ندارم، یا کسی که سلیقش رنگ قرمز، مشکیه یا سفیده و حالش رو خوب میکنه، نمیتونیم بگیم نپوش، از این رنگ استفاده نکن. ما نمیتونیم به کسی که علاقه داره به یه طیف خاصی از فیلم ها، یه ژانر خاصی از فیلم ها یا کتاب خوندن، یه مدل خاصیش رو بگیم نخون، این فیلم رو نبین. اون سلیقه اون آدم هست، حالش با اونا خوبه. بله میگیم، این که من میگم نمیتونیم بگیم ایدئالشه. خیلی وقتا میگیم، تعیین تکلیف میکنیم، ولی داریم به رابطه، به صمیمیت رابطه، به احساس امنیت در کنار همدیگه ضربه میزنیم. به صمیمیتمون داریم ضربه میزنیم و داریم از همدیگه فاصله میگیریم. پس بهتره که به سلیقه های همدیگه احترام بذاریم. من 3 راهکار میخوام بگم برای این چند مورد آخری که گفتم. بهتره که خیلی کاری به این موارد نداشته باشیم و نمیتونیم خیلی تغییر فاحشی در این زمینه ها ببینیم. اولیش این هست که به جای تلاش برای تغییر فکر کنیم که چه کاری میتونیم انجام بدیم. گاهی وقتا واقعا باید از کنارش گذشت و کار دوم رو باید انجام داد. پیشنهاد دوم من اینه که تمرکزمون بذاریم روی نقاط مثبتی که داریم، خیلی توجه به این قسمت نکنیم، یا اینکه براش میگم یه راهکار پیدا بکنیم. مثلا اگه سینما رفتن ایدئال همسرم، علاقه و سلیقشه و من خیلی دوست و رفیق دارم، من کمی از دوست و رفیق بازیام کم بکنم، همسرم کمی از سینما رفتنش، و به یه حد اعتدالی با هم برسیم. یه تفریحات مشترکی که بین این دوتا باشه رو پیدا بکنیم. این یکی از راهکارها هستش. و راهکار آخر اینه که اگر داریم از خصوصیاتی صحبت میکنیم که داره از نظر روحی روانی به ما آسیب زیادی وارد میکنه و سالهاست که همسرم برای تغییر اونها هیچ تلاشی نمیکنه، یا من منتظرم و بیهوده دارم انتظار میکشم شرایط عین روز اول هست، شاید باید به رابطه یه نگاه جدی تری داشت. ویدیو داره بهتون پیشنهاد میشه به خاطر دعواها، تنشها، درگیریایی که بین ما زن و شوهرها پیش میاد، به دلایلی که تو این ویدیو گفتم یا دلایل دیگه. من در اون ویدیو گفتم چطوری ما این دعواها رو کاهش بدیم و بتونیم با هم دیگه با گفتگو مسائلمون رو حل کنیم. حتما ببینید.